همراهان عزیز، فرارسیدن عید سعید قربان را به شما تبریک می گوییم. عیدی که بوی ایمان، فداکاری و تسلیم در برابر الله سبحانه و تعالی را با خود دارد. عیدی که ما را به یاد اخلاص ابراهیم علیه السلام و صبر و یقین او می اندازد. از الله سبحانه و تعالی می خواهیم قربانی ها، عبادت ها، دعاها و همه اعمال نیک شما را قبول فرماید. گناهان ما را ببخشد، دلهای ما را ثابت نگه دارد و امت مسلمان را از این همه ضعف، درد و پراگندگی نجات دهد. بار الها این عید را آغاز خیر و برکت برای مسلمانان قرار بده. عیدی که بعد از آن ذلت به عزت تبدیل شود، ترس جای خود را به امنیت بدهد و امت محمد صلی الله علیه و سلم دوباره طعم وحدت، کرامت و نصرت را بچشد. پروردگارا، برای مردم مظلوم فلسطین، غزه و هر سرزمین زخمی مسلمانان فرج نزدیک عطا کن. اشک مادران را آرامش بده و به بندگان صابر و مظلوم خود نصرت عاجل عنایت فرما و ما را از کسان قرار بده که فقط تماشاگر درد امت نیستند، بلکه برای بیداری، اصلاح و عزت آن سهم میگیرند. عید قربان مبارک. تقبل الله منا و منکم صالح الاعمال.